بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بحثمون در رابطه با سعادت هست، اکسیری که بسیاری از انسانها به دنبالش هستن، اما تجربه زندگی ثابت کرده که نه مال و ثروت میتونه انسان رو به سعادت برساند و نه پست و مقام و جایگاه‌های دنیوی. دلیلش همین هست که بسیاری از انسانها پول دارند، ثروت دارند، پست دارند، مقام دارند، منصب دارند، اما احساس سعادت نمی کنند. ولی بسیاری از انسانها فقیر هستند یا زندگی متوسطی دارند و در زندگی خودشون احساس سعادت میکنن. پس سعادت برمیگرده به اون باورهای درونی انسان و نگرش‌هایی که انسان نسبت به جهان، نسبت به هستی، نسبت به الله متعال داره و باورهایی که ازش برخوردار هست. ما در مباحث گذشته صحبت از این کردیم که ایمان به الله متعال، ایمان به اسمها و صفات الله متعال، دانستن معانی و مفاهیم اسما و صفات الله متعال و عمل کردن به مقتضای اسما و صفات الله متعال باعث سعادت انسان و خوشبختی انسان در دنیا و آخرت می شود. و در این راستا در 2 جلسه گذشته در رابطه با 2 صفت یا 2 تا اسم کبیر و متکبر الله متعال صحبت کردیم که گفتیم به معنی عظیم و بزرگ و بالاتر و بزرگتر از هر چیزی است که همه کس و همه چیز به او الله متعال در هستی خودشون، در بقای خودشون نیاز دارند، ولی الله متعال به هیچ کس و هیچ چیز نیاز ندارد. در ادامه صحبت از این کردیم که متکبر بودن شایسته ذات الله متعال هست، برای اینکه او بالاتر از همه کس و همه چیز هست، اما برای انسان صفت مذمومی است، برای اینکه انسان وقتی تکبر میکنه بر انسانهای دیگر تکبر میکنه و آثار منفی بر انسانهای دیگر به جا میگذاره، در حالی که انسانها با یکدیگر برابر و مساوی هستند. و انسان در برابر پروردگار باید متواضع باشد، فروتن باشد در برابر هم نوعان. چرا؟ به خاطر اینکه نیازمند هست، به خاطر اینکه در واقع در هیچ چیز خودش شباهتی با پروردگار ندارد. و موضوع دیگری رو که میشه در اینجا مطرح کرد این هست که تواضع و در واقع در حق الله متعال معنی ندارد، برای اینکه خداوند مثلی ندارد که در برابرش تواضع بکند، مانندی ندارد، نیازی ندارد و تواضع در واقع در تناقض با کبریا و عظمت و بزرگی پروردگار هست. یا به عبارت دیگر، انسان وقتی که تواضع میکنه در برابر کسانی تواضع میکنه که در رتبه باش مساوی باشن. آیا میتونیم بگیم که فلان انسان در برابر حیوانات خودش متواضع هست؟ نه، این معنی نمیده. آیا میتونیم بگیم که فلان انسان در برابر سنگ ها مثلا متواضع هست؟ خیر. در نتیجه انسان وقتی که تواضع میکنه با انسانهای دیگر متواضع است. حالا الله متعال رو علیاذ بالله بگیم تواضع میکنه در برابر کی؟ در برابر خدایانی مانند خودش. آیا خدایانی مانند الله متعال در ذات و صفات خودشون وجود دارن که الله متعال در برابرشون تواضع بکنه؟ خیر. پس تواضع از آن الله متعال نیست، بلکه ما هستیم که نیاز به تواضع داریم که در برابر انسانهای دیگر متواضع و فروتن باشیم. و الله متعال هست که متکبر هست. اما این که چه آثاری این
اسم کبیر و متکبر در زندگی ما انسانها دارد، این خیلی مهمه. اگر ما این مفاهیم و معانی رو در زندگی خودمون پیاده بکنیم متوجه میشیم که تأثیرشون در زندگیمون زیاد هست. نکته اول این که الله متعال بزرگتر از همه چیز هست و بزرگتر از اون هست که شناخته بشود و بزرگتر از این هست که ما بهش احاطه علمی داشته باشیم. به همین خاطر ما نهی شدیم که در ذات الله متعال فکر بکنیم. چرا نمیتونیم فکر بکنیم؟ بلا اینکه ذات الله متعال غیر متناهی است. ما، وجود ما، عقل ما، اندیشه ما، تفکر ما محدود هست، همونطوری که سایر احساسات ما محدود هستند، حواس ما محدود هستند، فکر و عقل ما هم محدود هست. عظمت پروردگار به اندازه‌ای بزرگ است که عقل ما بهش نمیرسه. لا تدرک الابصار، هیچ بصیرتی، هیچ خردی، هیچ اندیشه‌ای نمیتواند در واقع به کنه ذات پروردگار برسد. پس ما فکر در چی میکنیم؟ فکر در مخلوقاتش میکنیم، در آسمان، در زمین، در کوهها، در ستارگان، در این همه موجوداتی که آفریده، زیبایی هایی که در دنیا، در دریاها و اقیانوسها، کهکشانها، این همه موجوداتی که در روی زمین قرار داده. این است که در حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده که فرمودند تفکروا فی آلاء الله، شما در رابطه با نعمتهایی که الله متعال خلق کرده و آفریده فکر بکنید. ولا تفکروا فی الله عز وجل، در ذات الله متعال فکر نکنید که به جایی نمی رسید. این حدیث رو علامه آلبانی رحمه الله حسن قرار داده، یعنی قابل حجت هست. و اینجاست که ما ببینیم بسیاری از فلاسفه وقتی که خیلی رفتن در ذات الله متعال فکر کردن سرگردون شدند و خرافات زیادی، انحرافات زیادی و مشکلات زیادی در زندگی اعتقادی و فکری خودشون ایجاد کردند و برایشون دچار سرگردانی شده. شما ببینید انسانهای ساده ایمانشون به پروردگار چقدر قوی هست. چرا اونها فقط نمیرن کنکاش بکنن، جستجو بکنن در ذات الله متعال، بلکه اونها به موجودات روی زمین فکر میکنن. پس الله بزرگتر از این هاست. فکر ما محدود هست. خودمون رو وارد اقیانوسی، البته بلا تشبیه، وارد یک موردی نکنیم که سرگردونیمون بیشتر بشه. مورد دوم این هست که وقتی که انسان به این نتیجه برسد که ذاتی که بهش باور داره، خالق و آفریننده اش، ذاتی کبیر و متکبر هست، این تصور رو در ما ایجاد میکنه که الله بزرگتر از همه کس و همه چیز هست و تکبر فقط شایسته ذات الله متعال هست و شایسته بندگان نیست. این صفت پروردگار هست، صفت انسان ها نیست. انسان ازش پرهیز میکنه. صفت انسان چیه؟ عبودیت، بندگی، تذلل در برابر پروردگار، در برابر اون ذات کبیر و متعال. اینو درسی است که در زندگی باید ازش بیاموزیم و ازش یاد بگیریم. شاید به همین خاطر باشد که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من کبر. کسی که به اندازه یک دانه اسپند در قلبش تکبر وجود داشته باشد وارد بهشت نمی شود. چرا؟ صفت پروردگار هست. متکبر اسم پروردگار هست. کسی که در واقع تکبر می‌ورزد خودش رو با خدا میخواد برابر بکند. تو کی هستی؟ تو چی هستی که تکبر میکنی؟ خدا بارها یادآوری کرده که شما از یک نطفه بدبوی منی آفریده شدید، از خاک آفریده شدید. پس چرا باید
در روی زمین در برابر انسانهای دیگر و در برابر موجودات دیگر تکبر بکنید و خودتون را از دیگران بزرگتر بدونید و دیگران را حقیر و کوچک بشمارید. پس وقتی ما اسم کبیر و اسم متکبر پروردگار رو بررسی میکنیم و به این نتیجه میرسیم که عظمت و کبریا از آن الله متعال هست، ما باید درس تواضع و فروتنی رو یاد بگیریم، عبودیت و بندگی رو یاد بگیریم. و نکته دیگری رو که در واقع بهش میرسیم این نکته هست که تکبر با حقیقت عبودیت در تناقضه، در تضاده. مایی که بنده هستیم چه جای تکبر داره؟ مایی که کسی ما رو آفریده، مایی که در وجودمون نیازمند به الله متعال هستیم، در بقایمون نیازمند به الله متعال هستیم. الله متعال گفته و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ما جن و انس رو نیافریدیم مگر برای این که من الله متعال رو عبادت و پرستش و بندگی بکنند. حالا آیا عبودیت با تکبر ورزیدن جور در میاد؟ خیر. این هست که اون چی که باعث نافرمانی و معصیت می شود تکبر هست. شیطان رو وقتی که الله متعال گفت که برای انسان سجده کن، چه چیزی باعث شد که شیطان خودداری بکنه؟ تکبر، غرور. گفت خلقته من طین و خلقتنی من نار، گفت اون از خاک آفریدی، من از آتش آفریدی، من بالاتر هستم، من بزرگتر هستم، من برم عبادت بکنم. اون چه که باعث میشه که بسیاری از انسانها حق رو قبول نکنند، عبودیت و بندگی رو کنار بگذارند، همین تکبر هست. این هست که سفیان ابن عیینه رحمه الله میگوید کسی که معصیت میکند به خاطر شهوت، به خاطر خواهشات نفسانیش او رو به سوی معصیت میبرند، امید میرود که توبه بکند و توبهش پذیرفته بشود. به همین خاطر آدم علیه السلام وقتی معصیت پروردگار کرد در خوردن اون درخت گندم در بهشت، این شهوت بود، خواهش نفس بود که این کار انجام داد. از روی تکبر این کار رو انجام نداد. به این خاطر خداوند او رو بخشید. و سفیان ابن عیینه میگوید کسی که معصیت و گناهش از روی تکبر باشد، میترسم که دچار لعنت بشه. سفیان ابن عیینه میگه من میترسم که این شخصی دچار لعنت بشه. چرا؟ استدلال کردند، گفتن ببینید ابلیس معصیت کرد، از روی تکبر لعنت الهی شامل حالش شد. در نتیجه باید به این موضوع در زندگی خودمون بسیار متوجه باشیم. الله متعال میفرماید سأصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق، من از آیاتم، از نشانه هایم، از ایمان کسانی رو که در روی زمین تکبر میکنم باز میدارم. محروم میشه متکبر از رسیدن به حق و خیر. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جهنم داخرین. الله متعال میفرماید کسانی که از عبادت من تکبر میورزند در وارد جهنم میشند. این هست که باید یاد بگیریم تواضع و فروتنی رو و از تکبر دوری بکنیم که تکبر انسان رو مانند شیطان از بارگاه الله متعال دور میکند. و نکته دیگری رو که در این زمینه وجود دارد، تکبر یک صفت باطنی است، یک صفت درونی است. یعنی انسان قلباً در درون خودش رو بزرگتر، بالاتر از دیگران میداند، اما آثارش در اعضا و جوارح انسان ظاهر می شود. برخلاف عجب و خودپسندی که درونی است، آثارش خیلی ظاهر نمیشند. اینه که مواظب این نکته باشیم که از تکبر دوری بکنیم. به همین خاطر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که درباره
تکبر شدید حرف زد و گفت وارد بهشت نمیشه کسی که تکبر داشته باشه. صحابه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین در این موضوع مقداری دچار مشکل شدن. گفتن یا رسول الله، ما دوست داریم لباس زیبایی بپوشیم، ما دوست داریم کفش زیبایی بپوشیم، آیا این هم تکبر هست؟ پیامبر فرمود خیر. تکبر چی هست؟ فرمود بطر الحق و غمت الناس. پیامبر فرمود تکبر این هست که حق رو نپذیرید، یک چیزی رو حق میدونید، درست میدونید، ولی تکبر میکنید و نمیپذیرید و مردم رو با دیده تحقیر نگاه میکنید، خودتون رو بزرگ میدونید و دیگران رو کوچک میدونید. اما در رابطه به خوب پوشیدن و از نعمتهای الهی استفاده کردن، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ان الله یحب ان یرى اثر نعمته علی عبده. الله متعال دوست دارد که آثار نعمتهایش را بر بنده اش ببیند. و نکته دیگری که از این در واقع اسم الله متعال که کبیر و متکبر هست و ما نباید اینطوری باشیم، این هست که ما درس تواضع رو همونطوری که یادآوری کردیم یاد بگیریم. و تواضع، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من تواضع لله رفعه الله. کسی که به خاطر الله متعال تواضع و فروتنی بکند، الله متعال او رو بلند می کند در روی زمین، یعنی اسمش را، ذکرش را، شهرتش را بلند می کند. و در رابطه با صفات عباد الرحمن اومده که کسانی هستند که یمشون علی الارض، در روی زمین با تواضع و فروتنی راه می روند. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیثی فرمودند الله متعال به من چنین وحی نموده که تواضع و فروتنی کنید و هیچ یکی از شما بر کسی دیگر فخر فروشی نکند و هیچ کسی از شما بر کسی دیگر در واقع بغاوت و سرکشی ننماید. و آثار تواضع و فروتنی در رسول الله صلی الله علیه و سلم آشکار بود. بر کودکان سلام میکرد، بر زنان سلام میکرد، گوسفند میدوشید، در خدمت خانواده اش بود، لباسهایش را لبه و پینه میکرد. و این درسی است که ما از رسول الله صلی الله علیه و سلم باید در تواضع و فروتنی داشته باشیم. امیدوارم الله متعال این گفتنها و شنیدنها رو به بارگاه خودش قبول بکنه و به همه من و شما توفیق عمل عنایت بکند. خدا یار و نگهدارتون و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.